این از همه چیز وحشتناکتره. وقتی که شما در یک رابطه‌ای که آگاه هستید که درش مشکل وجود داره، خودتون رو غرق بکنید و بر اساس اون انتفاعاتی که از هر کدوم از طرفین دریافت می‌کنید این رابطه رو ادامه میدید، در نهایت قراره چه انسانی رو به جامعه تحویل بدید؟ یک انسان بسیار آسیب دیده. به نام خدا، با درود و مهر، رایا کاکاوند هستم، میزبان شما در کانال سیاه سفید خاکستری. در اینجا به بررسی متفاوتی از روابط بین انسان‌ها میپردازیم. امیدوار هستم که مطالب پیج مفید فایده بوده باشه براتون و اگر اونها رو دوست داشتید با عزیزانتون به اشتراک بگذارید و با لایک و کامنت و سابسکرایب از پیج خودتون حمایت کنید. در ادامه مطالبی که خدمتتون عرض کردم میخوایم یه خورده موشکافانه تر بررسی بکنیم که وقتی وارد یک رابطه میشیم قراره چه اتفاقاتی رو تجربه بکنیم. خب اتفاقی که در شروع یک رابطه میفته همونطوری که در اپیزود قبل خدمتتون عرض کردم این هستش که همه ما یک نقابی رو به چهره میزنیم، تمام عیوب خودمون رو پنهان میکنیم و سعی میکنیم زیباترین خودمون رو ارائه بدیم. در این اتفاق خب طرف مقابل ما در حقیقت دچار فریب میشه. وقتی که این فریب رو میخوره و وارد یک رابطه میشه، اون وقتی که به حقایق زیادی پی میبره از شخصیت ظاهری و باطنی ما. یعنی خیلی از آدم ها هستن که به ظاهر انسان های آراسته و تمیز و مرتبی میان ولی در باطنشون بسیار انسان های نامرتبی هستن. و خب اگر یک شخصی دچار وسواس باشه طبیعتاً درگیر یک عارضه بسیار وحشتناک میشه. اینو به عنوان یک مثال عرض کردم و از این دست قبیل مثال ها تا دلتون بخواد میتونم براتون بیارم. اما وقتی که از نظر عاطفی و احساسی علایق و سلایقی که داریم از همدیگه فاصله پیدا میکنه و وارد رابطه هایی میشیم که دچار خطرات بسیار زیاده و آسیب های بسیار جبران ناپذیری رو به روح و روان ما وارد میکنه، اون وقته که ما باید این اعلان خطرها رو جدی بگیریم و خودمون رو سریعتر از اون رابطه خارج بکنیم. خب ما باید چیکار بکنیم؟ اول آدم ها بر اساس شخصیتی که دارن سعی میکنن که سلطه‌گر باشن. بعضی از آدم ها سلطه‌گر هستن و بر اساس این خصلتی که دارن میخوان شما رو تحت کنترل خودشون بیارن. خب این اتفاق به چه ترتیبیه؟ یکی دو تا نشانه کاملا بارز داره. اول این آدم ها شروع میکنن به تحقیر کردن شما. یعنی بر اساس آن چیزی که اونها دارن و شما ندارید این رو به عنوان یک نقطه ضعف از شما بول میگیرن و دائما این رو به سر شما میکوبن تا شما رو تحقیر بکنن و شخصیت و عزت نفس شما رو از بین ببرن. خب در اتفاق بعدی این آدم ها زمانی که شما رو کاملا خورد و خمیر کردن و عزت نفس شما رو از بین بردن، به واسطه اینکه کسی در اطراف شما نتونه شما رو بازسازی و ریکاوری بکنه، میان ارتباطتون رو با آدم هایی که اطرافتون هست قطع میکنه و دلایل مختلفی عیب‌های متفاوتی روی دوستان، خانواده و اطرافیان شما میذارن که نشون بدن که اونها آدم‌های سالمی نیستن و ادامه ارتباط شما با اون دوستان و یا خانواده یا عزیزان به شما که هیچ کمکی نمیکنه و سبب این میشه که من و موقعیتی هم که من برای تو به وجود آوردم از دست بدی. خب طبیعتاً دور و بر شما رو خالی میکنه. نقطه سوم آسیبی که به شما میزنه بعد از اینکه شخصیت شما رو از بین برد، اطرافیان شما رو از شما دور کرد و اون نقطه تسلط رو به دست آورد، اون وقتی که هر کاری که بخواد با شما میکنه و شما هیچ پناهی جز این که در اون باطلاق فرو برید نخواهید داشت. این اتفاقی که اکثر آدم ها در این روزها دارن تجربه میکنن و متاسفانه خیلی ها هم تن میدن. اما بعد از اون این خشم، این نفرت و اون اتفاقی که نباید بیفته در درون آدم ها شکل میگیره و اون حس انتقام جویی از طرف مقابل درشون قوت پیدا میکنه. به شرایط مختلفی سعی میکنن که اعصاب و آرامش اون رابطه رو از بین ببرن. یعنی با درگیری هایی که به وجود میارن از سر مسائل بسیار جزئی سعی میکنن که اون عقده حقارتی که دارن رو برای شما بولد بکنن، از شما خواسته های عجیب و غریب دارن و وقتی شما تمکین به در حقیقت انجام دادن یا تامین اونها نکنید، اون وقت زمان اون میرسه که اونها سر ناسازگاری میذارن
از جای دیگه هم که ارتباطشون با همه اطرافیانشون قطع شده، گاهی وقتا روی این رو هم ندارن که از اونها کمک بگیرن. پس مجبور میشن در این رابطه بجنگن و در این جنگ همیشه تلفات بسیار زیادی از نظر حالا جسمی، روحی، عاطفی و احساسی بهشون وارد میشه. نکته بعدی که شما باید بهش توجه بکنید این هستش که این رابطه وحشتناک رو باید کنار بگذارید. اما خیلی از آدم‌ها بنابر این که اون منفعتی که دارن در اون رابطه کسب میکنن، لذت بیشتری براشون داره و آسودگی بیشتری از نظر اجتماعی و اقتصادی براشون به همراه داره، میگن خب تحمل میکنیم و ادامه میدیم. این از همه چیز وحشتناکتره. وقتی که شما در یک رابطه‌ای که آگاه هستید که درش مشکل وجود داره، خودتون رو غرق بکنید و بر اساس اون انتفاعاتی که از هر کدوم از طرفین دریافت میکنید این رابطه رو ادامه میدید، در نهایت قراره چه انسانی رو به جامعه تحویل بدید؟ یک انسان بسیار آسیب دیده. یک انسان آسیب دیده ای که توان بازسازی خودش رو دیگه نداره. یعنی اتفاقاتی که در درون اون فرو ریخته انگار تمام استخوان‌هاش رو خورد کردن و از یک انسانی که خورد شده هیچ چیزی بر نمیاد. خب ما در انسان‌ها باید حواسمون باشه که برای انتخاب یک همراه و یک همدم از چه نقطه‌ای شروع بکنیم و به چه نقطه‌ای ختم کنیم. الان در جامعه ما روابط متعدد متاسفانه خیلی زیاد شده. یعنی آدم‌ها میان در یک رابطه قرار میگیرن، از اون رابطه یک چیزی رو دریافت میکنن، همزمان وارد یک رابطه دیگه میشن، یک نوع خاستگاه دیگه خودشون در رابطه بعدی تأمین میکنن، بعد در همون زمان وارد رابطه سوم میشن و قص الهذا و این داستان رو انقدر ادامه میدن تا خیانتشون رو بشه و یک جای کار دستشون رو بشه و دیگه نتونن ادامه بدن. خب همه اون چراغ‌های خطر روشن میشه. وقتی که شما دستتون رو میشه، خب طبیعتاً دونه دونه آدم‌هایی که در کنارشون بودید رو از دست میدید. و این اتفاقی نیستش که مربوط به یک جنسیت خاص بشه. من دارم فراجنسیتی صحبت میکنم. یعنی این اتفاق هم در آقایون هم در خانوما کاملا برابر و یکسانه. حالا شما وارد رابطه‌ای میشید که براتون خوشاینده. تمام تلاشتون رو میکنید، تمام انرژیتون رو میگذارید، ولی از طرف مقابل بی‌مهری، بی‌توجهی و یا حتی خیانت میبینید. اون وقت باید چی کار بکنید؟ اون وقت زمانی هستش که شما میبینید 100 خودتون رو گذاشتید و طرف مقابل حتی 10 هم برای شما هزینه نکرده. این هزینه حتما هزینه اقتصادی نیست. وقتی که ما داره یک رابطه عاطفی عمیق میشیم، سعی میکنیم دیگه همه عیوب رو در نظر نگیریم، کاستی ها رو در نظر نگیریم، سازگاری بیشتری داشته باشیم، سطح توقعاتمون رو پایین بیاریم. ولی وقتی که در این رابطه صادقانه و خالصانه هستیم، از طرف مقابلمون عدم صداقت رو میبینیم، اون وقتی که به نوعی دیگه آسیب میبینیم. پس ببینید چه در شما این سمت موضوع باشید چه در اون سمت، برای هر دو طرف ممکنه آسیب‌های بسیار زیادی وجود داشته باشه. وقتی که شما در یک رابطه میبخشید، اگر اون بخشش برای یک بار باشه و اثرگذار باشه هیچ ایرادی نداره. ولی وقتی که تکرار بشه و این بارهای بخشش زیاد بشه، اون وقت زمانی هستش که شما نگاه میکنید که هی داره خطا میشه و هی شما دارید میبخشید و هیچ اثر مثبتی رو در زندگی شما نخواهد داشت. وقتی که به این نقطه‌هایی از تاریکی میرسیم در روابط اجتماعی و عاطفی که داریم، اون وقتی که مورد سوء استفاده های خیلی زیادی قرار میگیریم. بر اساس آن سرخوردگی هایی که برامون به وجود اومده، با اولین محبتی که از جانب نفر بعدی که به عنوان نفر سوم ازش یاد میکنیم به ما توجه میشه، به ما محبت میشه، طبیعتاً رابطمون رو سرد میکنیم و بنابر اون استدلال هایی که داریم خودمون رو توجیه میکنیم که نه، من با یک دوست عادی و اجتماعی در ارتباط هستم. کم کم از این ور سرد میشید و اون ور گرم میشید. بر اساس توجه و محبتی که در رابطه نفر سوم دریافت میکنید، از رابطه اصلی خودتون کم کم خارج میشید. این اتفاق میگم برای همه ما صادقه. یعنی
هیچ کسی مستثنا نیست و برای همه ما ممکنه این اتفاق یک روزی خدای نکرده بیفته. وقتی که نفر سوم وارد رابطه ما میشه، خیلی وقتا اشتباه از سمت طرف دوم موضوع نیست. خیلی وقتا نفر اول این رابطه هستش که دچار کمبودهایی در رابطه میشه که نفر دوم این تمایل رو به نفر سوم پیدا میکنه. یعنی وقتی از جانب نفر اول اون احساس عشق و محبت و اطمینان و امنیت رو دریافت نمیکنه، یا حتی برای یک گفتگوی خیلی کوتاه و ساده هم نفر اول هیچ وقتی رو برای طرف دومش نمیذاره، خب طبیعتا نفر دوم، حالا چه خانم باشه چه آقا، جذب نفر سومی میشه که این شرایط ابتدایی رو براش فراهم میکنه و تمام اون آرمانهای ذهنی خودش رو در اون نفر سوم میبینه. خب همه ما درگیر این خطاها میشیم. اما اینو همیشه یادتون باشه که نفر سوم هم ممکنه در زمان طولانی یا حتی زمان خیلی کوتاهی خودش رو نشون بده و ببینید از نفر اول بدتر بوده که بهتر نیست. خب باید چیکار بکنیم؟ ما همیشه باید فاصلمون رو با آدم‌هایی که بعداً وارد رابطه ما میشن حفظ کنیم. یعنی ما یک رابطه‌ای داریم، حالا چه سالم چه ناسالم، چه سیاه چه سفید، اما باید حواسمون باشه که به نفر سوم نه اونقدر نزدیک بشیم که صمیمیت بیش از حدی رو به وجود بیاره، نه اونقدر فاصله بگیریم که دیگه هیچ ارتباطی خاصی وجود نداشته باشه. شاید خیلی وقتا ما نیاز به یک گفتگویی داشته باشیم که با نفر اولمون نمیتونیم انجام بدیم. حتی ممکنه 2 تا خانم با همین صحبت رو داشته باشن یا 2 تا آقا. یعنی حتما نیازی نیستش که بگیم که این روابط در شرایطی هستش که طرف جنسیت مخالف داشته باشه. یا میبینید اون خانم یا اون آقا با نفر سومی از جنس خودش در ارتباط قرار میگیره. اون وقت در اونجا اسراری رو فاش میکنه که ممکنه بعدها افسوس بخوره که چرا از جزئیات خیلی ریز زندگی خودش برای نفر سوم گفته. پس ما هر چقدر در روابطی که داریم دقت بیشتری بکنیم، جلوی آسیب‌های گوناگونی رو خواهیم گرفت. وقتی که انسان قدرتمندی بشیم و بدونیم که داریم چیکار انجام میدیم، آگاهانه انتخاب میکنیم، آگاهانه رفتار میکنیم و آگاهانه و سنجیده عمل میکنیم. این اون وقته که از ما یک انسان متفاوت، قدرتمند و آگاه میسازه که میتونه وارد هر رابطه عاطفی بشه، با هر کسی همراهی بکنه و هیچ گونه آسیبی رو نبینه. ببینید ما همیشه خیلی وقتا آدم‌ها رو با اساس آن چیزی که در درون خود ما هست قیاس می‌کنیم. یعنی آدم‌ها رو با سنگ معیار درونی خودمون محک میزنیم که این کاملا اشتباهه. من اگر انسان فداکاری هستم، آدم دلسوزی هستم، نباید این رو در طرف مقابلم ببینم تا زمانی که در عمل اونها رو به من نشون بده. وقتی که در عمل اون اتفاقات رو ببینید، اون وقتی که شما ارزش بیشتری برای اون رابطه قائل میشید و میتونید درای طرف مقابل صد خودتون رو بگذارید. این اتفاقی که همه ما تجربه میکنیم، خیلی وقتا بیش از حد فداکاری میکنیم، بیش از حد محبت میکنیم و مورد سوء استفاده قرار میگیریم و این جای تأسف داره. وقتی که شما دل شکسته بشید از یک رابطه و ببینید که در این رابطه تمامی خودتون رو گذاشتید و اپسیلونی دریافت نمی کنید، بعد از مدتی شما هم از اون رابطه سرد میشید و به فکر خروج از اون رابطه میافتید. اما تعدد روابط به ما چه آسیبی میزنه؟ هیچ ایرادی نداره اگر ما از یک رابطه که راضی نیستیم خارج بشیم و با نفر بعدی وارد رابطه بشیم، اما اثرات و آسیب‌های بسیار زیادی رو در پی داره. ببینید همه ما وقتی که عادت بکنیم به تنوع و تنوع طلبی، اون وقتی که در هیچ جایی دیگه امکان رو نداریم که خودمون رو ثابت نگه داریم و همیشه دنبال تنوع بیشتر میگردیم. خب اون هم اثرات و آسیب‌های جسمی، روحی و خاص خودش رو داره. حتی ممکنه شما رو به بیماری‌های متعددی دچار بکنه. پس ببینید در هر رابطه‌ای که ما شروع می‌کنیم، در هر کیفیتی که ادامه میدیم و در هر جایی که نقطه پایانی اون هست، میتونه هزاران خطر رو برای روح و روان و جسم ما در پی داشته باشه. پس باید دقت بکنیم که چگونه انتخاب می‌کنیم، چگونه سازگاری خودمون رو در اون رابطه نشون میدیم، چگونه علایق مشترک رو به وجود میاریم
و بر ادامه داستان باید این رو من اضافه بکنم که قرار نیست آدم‌ها شبیه هم بشن. این تفاوت‌ها هستش که ما رو زیبا میکنه و در کنار هم قرار میده. پس خیلی دنبال انسانی که 100% شبیه شما باشه نگردید، چون ممکنه در میلیاردها انسانی که روی زمین هست یک نفر باشه که اون هم ممکنه سر راه شما قرار نگیره. پس میایم سازگاریمون رو با شرایطی که داریم، سطح توقعمون رو بر اساس آن چیزهایی که داریم و انتخابمون رو بر اساس معیارهای بیسیک قرار بدیم. اون وقت این رابطه رو خودمون بسازیم و پرورش بدیم. وقتی که میگم درگیر روابط متعدد میشیم، این تنوع و این روابط متعدد هم آسیب‌های خودش رو برای ما داره. پس این که اگر امروز به یک اختلافی برخورد کردیم، بلافاصله سعی بر این نداشته باشیم که وارد ارتباط بعدی بشیم. سعی کنیم تا جایی که در توانمون هست اصلاح بکنیم، هم یاری بکنیم، سازش بکنیم و کمک بکنیم که اون رابطه‌ای که امروز داریم رو بتونیم به نحو احسن جلو ببریم و بسازیمش. همه ما در اساس آن چیزهایی که امروز در جامعه ما داره اتفاق میفته، یک سری از تابوها برای ما شکسته شده. یعنی چیزهایی که تا دهه قبل از ما برای همه ما ممنوعه بوده و اصطلاحاً جیز بوده و چیزهایی بوده که به عنوان خطر از اونها یاد میکردن، امروز در سطح جامعه ما و روابط ما بسیار امری عادی و طبیعی شده. یعنی خیلی راحت آدم ها از یک خط قرمزهای عبور میکنن، وارد روابط متعدد میشن، خواسته ها و توقع های عجیب و غریبی از هم دارن و این باعث میشه که بعد از مدت زمانی از ما چیزی به عنوان یک انسان دیگه باقی نمونه. ما خیلی وقتا میتونیم خیلی چیزها رو به صورت خیلی زیبا و پاک تجربه بکنیم، عشق رو به صورت پاک تجربه بکنیم و این ایرادی اصلا نداره. اما وقتی که چارچوب برای خودمون تعریف بکنیم، هیچ وقت از اون تخطی نخواهیم کرد، ازش لذت میبریم و در کنار آدم‌های بیشماری میتونیم عشق رو تجربه بکنیم. اما این به معنای این نیستش که عاشق کسی هستیم. این ارتباطات میتونه بسیار سالم باشه، میتونه برای همه ما ارتباطاتی باشه که برای ما شادی و آرامش رو به ارمغان بیاره، اما از سمت دیگه هم میتونه خطرات خودش رو داشته باشه. امیدوار هستم که در هر جا که هستید بهترین اتفاقات رو تجربه بکنید و در پست‌های بعدی شما رو دوباره خواهم دید. شاد و پاینده و پیروز باشید.